یه چوب پیدا کن بیا کی داره بودو بیا اینها از این باش میشهش نهای رنگ سنگه بخوای بیارمش بیرون؟ گاز میگیره نه بیارمش بیرون بده بیا برو یه چوب خوب بیار بذار من برم بیارم اینها تو برده گمش کردم چی شد؟ گم شد فرار کرد خب برو پیداش کن وای سلام بده نه بگی از این وقت پیداش کن این هیچگی هست این ببین بزرگ هم بود و نبود نه بزرگ بود ولی کجا بودش خرچنگش گم شد اونها نه آره بذار برم این غذا رو گرم کنم و الان چجوری برم خرچنگ رو به من نشون داری من چجوری نمی‌کنم از اون برو من پیداش کنم برو همینه برو بله غذا میخوری؟ نه گوشتم نیست من میخوام غذا بخورم نمیخوری؟ نه